توی قسمت اول یعنی قسمت قبل ما در مورد سیستم نمره‌دهی رایتینگ آیلتس با هم صحبت کردیم. توی این بخش میخوایم شروع بکنیم از فرمت رایتینگ آیلتس صحبت بکنیم و تایپ های مختلفش رو بگیم. ببینید 6 نوع تایپ سوالی توی آیلتس رایتینگ تاسک 2 چه جنرال چه اکادمیک ما درگیرش هستیم. یکیش معروف ترینش اگری دیسگری هست که خیلی رایجه این تایپ سوال دیدن. اینایی که رایج هست که اگری دیسگری هست، یکی دیسکاس بوث ویوز هست، یکی ادوانتج دیس ادوانتج. این سه تا واقعا خیلی رایج هستن. reason and solutions هم داریم، two part questions هم داریم که معمولا یه سوال WH یه دونه yes or no. یعنی دو تا سوال مجزا داریم. و positive or negative، مثلا یه سوالی میده میگه is this a positive trend or a negative trend. خب توی قسمت اول یعنی قسمت قبل ما در مورد سیستم نمره‌دهی رایتینگ آیلتس با هم صحبت کردیم. توی این بخش میخوایم شروع بکنیم از فرمت رایتینگ آیلتس صحبت بکنیم و تایپ های مختلفش رو بگیم. ببینید 6 نوع تایپ سوالی توی آیلتس رایتینگ تاسک 2 چه جنرال چه اکادمیک ما درگیرش هستیم. یکیش معروف ترینش اگری دیسگری هست که خیلی رایجه این تایپ سوال دیدن. اینایی که رایج هست که اگری دیسگری هست، یکی دیسکاس بوث ویوز هست، یکی ادوانتج دیس ادوانتج. این سه تا واقعا خیلی رایج هستن. reason and solutions هم داریم، two part questions هم داریم که معمولا یه سوال WH یه دونه yes or no. یعنی دو تا سوال مجزا داریم. و positive or negative، مثلا یه سوالی میده میگه is this a positive trend or a negative trend. خب میریم سراغ اول agree disagree. توی agree disagree مشکلی که بسیاری از کاندیدیت ها دارن اینه که میان نمره مثلا تاسک ریسپانس پایینی میگیرن. چرا؟ TR حالا یا TA تاسک اچیومنت. میان چیکار میکنن؟ میان یه سایدی رو از سوال در نظر نمیگیرن. برای مثال فکر میکنن چون گفته agree and disagree میگن خب ما فقط agree میکنیم، میایم میگیم دلیل اول این، دلیل دوم این که چرا agree هستیم. اما نه، شما باید همیشه به ساید مخالف هم در نظر گرفته باشیش، در مورد اون هم باید صحبت بکنی، وگرنه میگن که you didn't cover one side of the question. اینجوری نمره TR تون یا TA تون میاد پایین. پس بنابراین باید هر دو تا ساید رو در نظر بگیریم. حالا این فرمت رایتینگ این قالب نوشتنتون باید چجوری باشه؟ خب ما همه میدونیم که یه اینتروداکشن داریم. گفتم حداقل 4 پاراگراف باید بنویسید، بیشتر که خیلی بهتر. اینتروداکشن داریم، بادی پاراگراف داریم و کانکلوژن. خب بریم سراغ اینتروداکشن. اول توی اینتروداکشن چه چیزهایی لازمه داشته باشیم؟ 2 تا چیز لازمه، یعنی باید اینا رو داشته باشی. یکیش چیه؟ یعنی حداقل شما 2 تا سنتنس رو باید داشته باشی. سنتنس اولت یعنی اینتروداکشن با چی شروع میشه؟ بهتر اینه که یه اوپنر داشته باشی. حالا این اوپنرت میتونه چی باشه؟ پرافریز باشه. پرافریز یعنی چی؟ یعنی خود سوال رو میای به یه نحو دیگه، با یه گرامر دیگه، با یه ساختار دیگه. مثلا ING بود، شما مصدر تو اوکیش بکن. اگه پسیوه مثلا اکتیو کن. نمیدونم اگه اکتیو پسیو کن. اگه ریپورت اسپیچه مثلا دایرکتشو بگو. ساختار جمله رو سعی کن عوض بکنی، از مثلا سینونیم یا اینجور چیزا استفاده بکنی. سوال رو به یه نحو دیگه بیانش بکنی. میشه پرافریز. یا میتونی یه اوپنر داشته باشی، یعنی از یه چیزی که ربط نداره شروع بکنی، کم کم ذهن خواننده رو گرم بکنی. اینتروداکشن دیگه اسمش روشه، مقدمه. شما با یه چیزی شروع میکنی، ذهن خواننده رو گرم میکنی، کم کم ربطش میدی به موضوع سوال. برای مثال مثلا بهتون میگن که چطوری میتونیم ترافیک تهران و مشکلش حل کنیم. شما میای با این شروع میکنی که برای شما اتفاق افتاده که میخوای بری سر کار دیر شده، اما توی پدیده گیر میفتی که بهش میگن ترافیک. حالا ترافیک تو کلان شهرها زیادتره، مثلا تهران فلان. بعد میبینید اینطوری پس کانکت میشین توی تاپیک. یا نه میتونید با یه کوت شروع کنید، با یه ضرب المثل شروع کنید، با یه
جوک شروع کنید، با یه سوال شروع کنید. پس با یه چیزی غیر مستقیم شروع میکنید، ذهن خواننده رو گرم میکنید و میرسید به اصل مطلب. بعد از این قسمت، مهمترین قسمتی که دارین چیه؟ شما نیاز به تاپیک سنتنس دارید. یعنی چی؟ یعنی یه thesis استیتمنت داری، یعنی مهمترین جمله این پاراگرافت بعد این تاپیک سنتنست باشه. تاپیک سنتنس بعد از این پرافریز و اوپرانینا شروع میشه، معمولا 2-3 خط آخر اینتروداکشنت هست که میای دیدگاه تو نشون میدی، اونم نه مستقیم، غیر مستقیم. یعنی میای میگی که آقا با این بحث اگری هستی یا دیسگری. اما توی اینجا نکته مهم اینه که شما اگر نمره بالای 7 رو میخواین، باید توش بلوپرینت هر دوتا رو داشته باشید. حالا بلوپرینت چیه؟ همون ریزنایی که داری میاری، مثلا همون ترافیکی که گفتن چجوری میشه حل بکنی. شما میگی که حالا ترافیک نه، یه مثال دیگه، مثلا میگه که بهتون ویدیو گیمز آیا باعث میشه بچه پرخاشگر بشه یا نه. مثلا do you agree or disagree؟ میگن ویدیو گیمز اگه بچه بازی کنه پرخاشگر میشه. do you agree or disagree؟ شما میای یه اوپنری داری، مثلا میگی کلا گیم خیلی وقت تو زندگی مردم هست، خیلی تاثیرات زیادی میذاره، هم مثبت هم منفی فلان، پس ذهن خواننده گرم میشه. حالا میخوای تاپیک سنتنس شروع کنی. حالا که شروع میکنی باید هم یه دلیل برای اون جهت بیاری بدون اینکه جزئیاتش رو بگی، یعنی فقط کلی، یعنی طرفو یه جورایی مثلا up in the air نگرش داره که بره بقیه‌شو بخونه دیگه. پس شما باید یه کاری بکنی که باعث بشه طرف بقیه‌شو بره بخونه. مثلا گفته که همین ویدیو گیمز، شما میگی که از آنجایی که ویدیو گیمز خوبی‌های خودشو داره، مثلا این تیم ورک مثلا یاد گرفتن، از این ورم چیه؟ بدیش اینه که بچه مثلا اینطوری میشه اونطوری میشه. خب برای مثال وقتی که شما سوال پرسیده که آیا این پرخاشگری نتیجه بازی ویدیو گیمز هست یا نه، شما اول با یه اوپنر شروع میکنی ویدیو گیمز رو که گفتم، میای مثلا ذهن خواننده رو گرم میکنی، بعد تاپیک سنتنس میخواد شروع بشه. یعنی تاپیک سنتنس یعنی جمله‌ای که شما میای، یعنی یه جوری outline sentence هم بهش میگن. outline یعنی تو میای دیدگاه تو بعد به خواننده نشون بدی، اما بهتره که مستقیم نگی مثلا I believe this is wrong and it has no مثلا drawbacks فلان، ویدیو گیمز خیلی هم خوبه اینطوری. نه، خیلی غیر مستقیم باید یه طوری بگی که هم یه دلیل بیاری برای اگری بودنت، هم برای دیس اگری بودنت، که هر دوتا ساید رو در نظر بگیری. یعنی بگی قبول دارم که یه سری بدیه ها داره مثل فلان که طرف عصبی میشه، اما به نظر من خوبیهاش خیلی بیشتره، یکیش مثلا فلانه. پس شما فقط یه منشن میکنی، خیلی دیگه توضیح نمیدی، وارد دیتیلز نمیشه که چرا یا مثال بزنی یا ساپورت بکنی، فقط اشاره میکنی به هر دو تا ساید. به اینا میگن چی؟ اون اشارهایی که داری میکنی اون میگن بلوپرینت. پس یه بلوپرینت برای ساید اگری داری، یه بلوپرینت برای ساید دیس اگری داری. اما غیر مستقیم میتونی روی یکیش بیشتر مانور بده، یعنی به خواننده برسونی که من بیشتر با دیس اگری اوکی ام یا بیشتر با اگری موافقم. پس این میشه نحوه اینتروداکشن نوشتنت. حالا اگر بیشتر با دیسگری موافقی، پاراگراف بعدت که میشه بادی پاراگرافت باید خلاف ایده باشه، یعنی باید اگری بنویسی. یعنی بگی قبول دارم که اینطوریه، مردم میگن ویدیو گیمز اینطوریه و مثال بزنی ساپورتم بکنی، اوکی؟ ولی میای توی پاراگراف بعد دیسگری تو سنگین‌تر میکنی، میگی ولی از اونور خوبیاش خیلی بیشتره و اگر اینطوری کنترل بشه اصلا این اتفاقا نمیافته فلان. پس یه جورایی میزنی اون قبلیت هم تخریب میکنی. ولی خوبیش اینه که شما دوتا ساید رو کاور کردی که بعد میای توی پاراگراف آخر نتیجه گیری میکنی. نتیجه گیری هم که باید چیکار بکنی؟ باید بیای دوباره استیتی که داشتی رو، اون بحثی که داشتی رو ری استیت کنی و یه نحو دیگه ای. باید بیای از طریق یه ساختار گرامری دیگه و استفاده از لغات دیگه سینونیم حالا بده یا پرافریز بکنی، یک بار دیگه اینو بگی که من ایدم اینه، یعنی هر دوتاش هست اما من اگریم یا دیس اگریم. اینجا دیگه کلیر مشخص میکنی. تهش هم میتونی چی داشته باشی؟ کلینچر داشته باشی.
کلینچر یعنی اپوزیت دقیقاً اینتروداکشنه، یعنی همون جوری که شما اول تو اینتروداکشن ذهن خواننده رو گرم کردی، اینجا توی کلینچر میاری بیرون ذهنشو، میگی حالا این دیگه بستگی به خانواده و نوع تربیتشون داره، اینو میندازی رو گردن خواننده که اونا باید تصمیم بگیرن که آیا میخوان بچهشون این خوبی‌ها رو داشته باشه و اون قسمتش هم کنترل کنن تا حدی، یا اینکه نه اصلا کلا مخالفن، پس اینو باید شما تصمیم بگیرین، نه ما فلان اینطوری. پس کلینچر برعکس اینتروداکشن، یعنی میای از ذهن طرفو خارج میکنی از بحث، به این میگن کلینچر. پس این میشه یک اسه کامل. حالا برای اینکه یه مثالی با هم داشته باشیم، الان یه تاپیک رو میخوام با هم انجام بدیم که اینتروداکشنش رو با هم بنویسیم. سوال اینه، برای مثال گفته که money is more important than job satisfaction. Do you agree or disagree؟ ما میخوایم برای این اینتروداکشن بنویسیم. برای اینکه اینتروداکشن بنویسیم باید چیکار بکنیم؟ اول گفتم باید بهتره یه پرافریزی داشته باشیم یا یه اوپنری داشته باشیم، ذهن خواننده رو یه خورده گرم کنیم، بعد حرف اصلیمون رو بزنیم غیر مستقیم، دوتا بلوپرینت ها رو رعایت بکنیم و ایدمون رو به خواننده برسونیم. برای مثال این یه نمونه اینتروداکشن خوب هست که در حد نمره 7 هست. ببینید throughout our life and in the realm of business، یعنی در طول زندگیمون و در حوزه بیزنس، the debate over the significance of income versus job satisfaction، یعنی این بحث مهم روی حقوق و درآمدت و رضایت شغلی has been long pervasive، خیلی مثلا این اتفاق افتاده، خیلی رایج بوده، and deeply felt، و شدیداً احساس شده این قضیه، خیلی یعنی رایج بوده، اتفاق افتاده و دور و برمون حسش کردیم. Despite the merits یعنی چی؟ یعنی advantages. Despite یعنی علی‌رغم، میتونی به جای despite بگی notwithstanding، مثلا یه advanced word مقصود رایتینگه. Despite the merits of financial stability، یعنی علی‌رغم خوبی‌هاش که یکیش هست چی؟ پایداری مالی. Such as its influence in society، که باعث میشه چی؟ که یکی از مثالاش اینه تو اینفلوئنسر میشی، یعنی تاثیرگذار میشی تو جامعه. مثلا وقتی که تو پایداری مالی داری و مثلا گردشت بالای فلانه، یه پیجم داری، یه حرفی بزنی کلی فالوور داری و گوش میدن به حرفت دیگه. Job satisfaction surpasses. Job satisfaction سبقت میگیره، رد میکنه، سرتره، یعنی از این پوله میزنه جلو. از چه نظر؟ in terms of importance، از لحاظ اهمیتش، to a large extent، تا حد زیادی، which is owing to the mental comfort. یعنی چی؟ که دلیل اصلیش اون آرامش روانی است. یعنی غیر مستقیم من گفتم که این آرامش روانی رضایت شغلی خیلی مهمتره از اون پوله، ولی من هر دوتا ساید رو کاور کردم. یعنی هم گفتم که آره پول داشته باشی خیلی خوب یادره، یکیشم financial stability هست، یعنی همیشه حسابات پر پوله و میتونی تاثیرگذار باشی، همه جا پارتی داری فلان، اما به چه قیمتی؟ آرامش فکریه که مهمتره. پس غیر مستقیم هم دوتا ساید رو کاور کردم. پس نتیجه میگیریم از اینجا throughout که شروع میشه تا قبل از despite میشه چی؟ اوپنر من، وارماپ من، پرافریز من، یا هر چیزی که اسمشو میذارین. ذهنتون رو گرم کردم، کانکتتون کردم به تاپیک. حالا حرف اصلیم اینه، از اینجا شروع میشه تاپیک سنتنس. بلوپرینتام چیه؟ یکیش اینه، اون یکیشم منتال فایل. برای هر ساید دوتا بلوپرینتم دادم. امیدوارم ما رو دنبال بکنید توی پست بعدی در مورد بادی و کانکلوژن و مثالهای دیگه صحبت میکنیم و میگیم که چطوری هر کدومو انجام بدین. یه نکته مهم بهتون بگم که
هر کس اینو نمیدونه. توی اینتروداکشن، بادی و کانکلوژن به نظرتون مهمترینش کدومه؟ اینتروداکشن یا بادیه یا کانکلوژنه؟ بادیه، برخلاف اون چیزی که فکر میکنن اینتروداکشن مهمه. یعنی شما حتی اگه اینتروداکشن نداشته باشی هم میتونی تو خودت تا نمره 6 برسونی. اینتروداکشن کلا adds to the beauty of your essay، به زیبایی اون بیشتر. یعنی اگه طرف مونده بهت مثلا بادی تو خونده، میگه بادی 6.5، میاد یه نگاه میکنه به اینتروداکشن ببینه خوب هست، یعنی این نمره بذاره روش بهت 7 بده. بادی مهمترین قسمت رایتینگت هست. اول بادی رو میخونن، بعد کانکلوژنت رو، در آخر اینتروداکشنت رو چک میکنن. این یادت باشه.